یقه های مسطح یا تخت جز پایه ترین مباحث نازکدوزی هستند. هر خیاطی که بخواد حرفه‌ای بشه باید این بخش رو کامل بلد باشه. توی این آموزش از یقه گرد و هفت گرفته تا قایقی، خشت و دلبر همه رو مرحله به مرحله کامل و اصولی یاد میگیری. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش کاربردی تا انتها همراه من باشید. یقه های مسطح یا تخت انواع مختلفی دارن که جزء دروس اولیه دوره نازکدوزی هستن و شما اگر که میخواین خیاطی رو به صورت حرفه‌ای ادامه بدین باید الگوسازی این مدل یقه ها رو بلد باشین. طراحی این مدل یقه ها روی هر بیس الگوی بالاتنه‌ای فرقی نمیکنه. اساس الگوی شما مولر باشه، متریک باشه، گلاوین باشه، هر الگویی که باشه شما میتونید به طبق آموزشی که در ادامه بهتون میدم این یقه ها رو رسم بکنید. اول یقه‌ای که میخوام راجع بهش صحبت کنم یقه گرده که دو مدل یقه گرد داریم، یقه گرد ساده و یقه گرد یوشک. یقه گرد ساده رو بهش یقه نونی هم میگن، یعنی یقه‌ای که فرم شبیه نون حرف فارسیه، و این یقه یوشک هم که شکل شبیه یو انگلیسیه. خب برای طراحی یقه گرد ساده گفتم شما فرق نمیکنه اساس بالاتنتون چه اساسی باشه. شما موقعی که میخواین یقه رو طراحی کنین به یک اندازه اساسی نیاز دارین. اندازه بازی یقه است، یعنی شما باید مشخص بکنید که بازی یقه شما چقدر میخواد باشه. ببینید این بازی یقه عدد خیلی مهمیه که شما موقعی که میخواین اندازه های خودتون یا مشتریتون رو بگیرین باید از گودترین قسمت گردن متر رو بذارین و ببینین که از این قسمت گود گردن متر رو بذارین ببینین این بازی یقه میخواد چقدر باشه. این بازی رو باید خیلی دقیق اندازه بگیرین، چون اگر که کم و زیاد بشه بعدن کار شما سخت میشه. اگر که کم باشه مجبورین بشکافین، دوباره بدوزین، یقه رو بازتر کنین. اگرم که زیاد باشه خب دیگه اصلا کارش نمیشه کرد یقه‌ای که گشاد شده رو. خب پس توی این اندازه باید خیلی دقت داشته باشین. حالا کاری که میکنیم از گوشه گردن به اندازه میزان بازی یقه پایین میایم و علامت میزنیم. پس عدد ثابتی نداره، بسته به مدلی داره که میخواین دوخت یقه رو بر اساس اون مدل انجام بدید. حالا یقه های گرد دو نوع هستن. یقه های گردی که میزان آزادی و بازی سرشانه‌شون به اندازه آزادی و بازی قسمت جلو هستن که یقه هایی هستن که خیلی باز هستن. معمولا توی لباس های مجلسی ممکنه شما اینها رو ببینید، و یقه های گردی که حالا قسمت سرشانه‌شون پوشیده تره و آزادی کمتری دارن. اگر خواستین که یقه گرد خیلی بازی داشته باشین، هر مقداری که اینجا علامت زدین همون مقدار رو هم روی سرشانه علامت میزنین. ولی اگر خواستین یک مقدار پوشیده تر باشه شما هر مقداری که اینجا داشتین نصفش رو، یک دومش رو اینجا علامت میزنید و شروع میکنید هلال یقتون رو طراحی میکنید. برای طراحی هم ابتدا به اندازه 1 الی 2 سانتی متر اینجا به صورت صاف و گونیایی، اینجا هم به صورت صاف و گونیایی، و بعد به کمک دست یا پیستوله میایید و این هلال گردن رو شما هلال یقه رو طراحی میکنید. خب به این صورت یقه گرد رو طراحی کردم. خب حالا باید برای قسمت پشت هم یقه گرد رو طراحی کنم. کاری که میکنیم مجدد هر اندازه روی سرشانه قسمت جلو داخل شدین روی سرشانه قسمت پشت هم داخل میشین و علامت میزنین. حالا یقه گرد شما در قسمت پشت میتونه یک یقه گرد کوچیک باشه، یعنی هر اندازه‌ای که اینجا داشتین اینجا نصفش بکنید و یقه گردتون رو طراحی کنید. میتونه یک مقدار بیشتر باشه، یعنی هر اندازه‌ای که اینجا بود اینجا هم علامت بزنید. نکته مهم اینه که این علامت، این عدد و این عدد باید با همدیگه یکی باشن، یعنی بازی سرشانه پشت و جلو باید یکی باشن. حالا حتی باز میشه یقه پشتتون هم باز بلندتر باشه. ببینید به این صورت شما ممکنه لباس‌های دیده باشین، مخصوصا توی لباس‌های مجلسی که یقه گرد خیلی بازی دارن. خب حالا کاری که میکنیم ببینید اگر به این صورت بود باز به این صورت 1-2 سانتش رو صاف و گونیایی، اینجا هم صاف و گونیایی یقتون رو طراحی میکنید. ممکنه که بخواید این یکی رو داشته باشین، باز به این صورت یقتون رو طراحی میکنید. هیچ فرقی نمیکنه جاش،
حتی اگر خواستین علامت پایین هم باز به همین صورت میتونید طراحیشو انجام بدید. حالا کاری که باید بکنم اینه که من باید برای این یقه لقی بگیرم. به خاطر اینکه یقه رو باز کردم حتما باید لقی گرفته بشه تا یقه روی تن خوب بخوابه. حالا برای لقی گرفتن میام این هلال یقه رو اندازه میزنم. به ازای هر 6 الی 7 سانتی متر من به اندازه نیم تا 75 میل میام و لقی میگیرم. میام متر رو میذارم، این یقه رو اندازه میگیرم و هر 6 7 سانتی متر یک پنس لقی میگیرم، علامت میزنم و به مرکز سینه وصل میکنم. حالا میام از این خط به اندازه نیم سانت اینجا من علامت میزنم و پنس رو صفر میکنم به مرکز سینه. از اینجا هم به همین ترتیب و این پنس ها رو میبندم و منتقل میشه به پنس زیر سینه. حالا ممکنه سوال پیش بیاد چه زمانی باید نیم سانت پنس لقی ببندم، چه زمانی 75 میل پنس لقی ببندم. میزان پنس لقی شما بستگی داره به حجم سینه. هر چقدر که حجم سینه بیشتر باشه میزان پنس لقی که میگیرین هم بیشتره. پس اگر سینه کوچیکه یا سینه متوسطیه برای هر 6 الی 7 سانتی متری شما نیم سانت پنس لقی بگیرید و اگر سینه بزرگ و برجسته 75 میل پنس لقی بگیرید. پس این پنس لقی تعدادش بستگی داره به این حلقه گردن که چقدره و میزانش بستگی داره به حجم سینه شخص. برای قسمت پشتم باید پنس لقی ببندم. اینجا هم به اندازه نیم الی 1 سانتی متر باید پنس لقی ببندم. اگر که قسمت گردن پشت رو کم باز کردم به اندازه نیم سانت و اگر زیاد باز کردم و قسمت این بازی یقه زیاده به اندازه 1 سانت پنس لقی میبندم. من الان میخوام روی این قرمزه پنس لقی ببندم. به اندازه 1 سانت میام علامت میزنم و میام صفرش میکنم به این خط پهلو. حالا ببینین وقتی میخوام صفرش کنم من این شکلی هم میتونم صفرش کنم. بذارین علامت بزنم. ببینید میخوره به کجا؟ میخوره به خط کف حلقه. میتونم بیام پایین تر یه خورده صفرش کنم. ببینید اومدم پایین تر. کدوم رو انتخاب بکنم؟ اون خطی رو انتخاب میکنم که در نهایت خط پشت کمر من، خط درز سیبی من یک خط صاف باشه، یک خط شکسته نباشه. من الان اگر این خط رو بیام در نظر بگیرم آبیه، یک مقداری شکستگی دارم. اینجا ببینید میام اینجا این شکلی میشم، یک مقدار شکستگی دارم. در نهایت باید خط سیبی شما یک خط صاف و بدون شکستگی باشه. ببینید اومده به سمت پایین این خط سبز رنگ، ولی اینجا فضای زیادی رو نگرفته. به این نکته هم توجه کنید. نیاید ببین مثلا یک پنس لقی شما نباید اینقدر مثلا این شکلی نباید باشه. این فضا رو میبینین؟ این شکلی نباید باشه، اینقدر رو نباید بگیره. اگر این اتفاق افتاد یعنی شما پنستون رو خیلی زیاد بستید. اینقدر از فضا رو اگر بگیره قطعا قسمت دور سینه لباستون تنگ میشه. پس به این نکات توجه کنید. خب حالا این زمانی بود که شما اومدید و یقه گردتون رو روی لباس جلو بسته طراحی کردین. حالا اگر خواستیم لباسمون دکمه و جا دکمه داشته باشه به چه صورت باید عمل کنیم؟ هر میزانی که خواستین به عنوان فضای دکمه و جا دکمه‌تون در نظر میگیرین. این قسمت رو فضا میدین، فضای دکمه خودتون رو میدین و بعد یقه گردتون رو که خواستین طراحی کنین طراحیش رو میارید تا این لبه دکمه و جا دکمه به همین راحتی و سادگی. خب حالا احتیاج داره که این یقه گرد شما براش سجاف طراحی بشه، اما اول باید پنس لقی بسته بشه بعد سجاف طراحی کنیم. پنس لقی پشت که خیلی ساده است، اصلا کلا اینجا دورریز میشه، این قسمت دورریز میشه. اما پنس لقی جلو رو چطور ببندم؟ اضافات دور تا دورش رو قیچی میکنم تا بتونم پنس لقی رو ببندم. حالا یکی از این اضلاع پنس لقی و ضلع بالایی پنس زیر سینه رو قیچی میکنم. تا نوک سینه قیچی میکنم. این رو هم ضلع بالایی شد تا نوک سینه قیچی میکنم. سعی کنید اتصالش قطع نشه. پنس زیر سینه رو هم همینطور
ببینید هر سه تا تکه اتصالشون قطع نشد از مرکز سینه. حالا این رو میذارم اینجا، این رو هم میارم میذارم اینجا. ببینید بستم 2 تا پنسو، یک مقداری به فضای پنس زیر سینه من اضافه شد. من اگر کل این پنس لقی رو یک جا میبستم، این فضایی که اینجا اضافه شد خیلی بیشتر میشد. حالا باید یقتون رو مجدد آرایش و طراحی بکنید. ببینید وقتی میخواین یقه رو طراحی بکنید، من اینجا یه قسمتی دارم تو خالیه، نباید به این صورت بیام طراحی کنم که اینجا دور ریز بشه. باید بیام این قسمت تو پر رو پرش بکنم، چون اگه این کارو بکنم بازی یقه رو بیشتر کردم. یه تیکه کاغذ میچسبونم این زیر. ببینید یقه رو میام به این صورت آرایش میکنم، یعنی یه کوچولو اینجا بهش اضافه شد. پس نمیام یقه رو گشادترش بکنم. این اشتباهیه که اکثرا موقع آرایش یقه ها انجام میدن. حالا باید برای این یقه سجاف طراحی کنم. از این گوشه گردن به اندازه 4 الی 5 سانتی متر میریم و یک علامت میزنیم. سعی کنید زیاد پهنای ترشانه سجافتون زیاد نباشه، چون اون وقت این قسمت ها ممکنه بخوره به حلقه آستین و اون ظرافت کارتون از بین بره. از این گوشه گردن میتونید به اندازه مجدد همین 4 الی 5 سانتی متر یا بیشتر به اندازه 6 تا 8 سانتی متر بیایید و علامت بزنید. اگر 6 تا 8 سانتی متر بیایید خیلی بهتره که در ادامه دلیلش رو بهتون میگم. اول برای یقه جلو بسته من دارم سجاف رو طراحی میکنم. فرض کنید این خط این قسمت نیست و من فقط از اینجایی که قسمت جلوه دارم طراحی رو انجام میدم و بعد طبق فرم هلال این قسمت رو شما میتونید آرایش کنید و یک سجاف یقه گرد داشته باشین به این صورت. بعد این قسمت رو شما باید ازش یک کپی بردارین و کپی رو روی دلای بسته پارچه بندازین، یعنی اینجا بشه دلای بسته، این قسمت میشه دلای بسته. حالا برای قسمت پشت مجدد شما هر اندازه روی این قسمت سرشانه رفتید، از اینجا هم، چون اینجا دیگه دورریز شده دیگه یقه شما، این قسمت دورریز شده، از این قسمت میایید و علامت میزنید. نکته که حتما باید این پنس سرشانتون رو قبل از هر کاری بسته باشید. میایید علامت میزنید، از این گوشه به اندازه 6 الی 8 سانتی متر پایین میایید و سجافتون رو طراحی میکنید. به این صورت سجاف یقه گردتون طراحی میشه که مجدد از این تکه هم شما یه کپی برمیدارید و این قسمت بسته به این که حالا کل قسمت سیبیتون روی دلای بازه یا روی دلای بسته است، این قسمت هم روی دلای باز یا روی دلای بسته میفته. ببینید از سجاف هم کپی برداشتم، به این صورت این قسمت روی دلای بسته پارچه میفته. حالا اگر که یقه شما برای یقه‌ای بود که دکمه خور داشتن، این قسمت فضای دکمه خور رو شما داشتین، از این قسمت شما با ماژیک سبز میکشم. قسمت پشت که به همین صورت هیچ فرقی نمیکنه، شما هم از این قسمت مثل قسمت جلو یک کپی برمیدارید و الگوی سجافتون آماده میشه. حالا برای قسمت جلو میاید از این لبه‌ای که دکمه خورتون رو به اندازه 6 الی 8 سانتی متر پایین میاید، از اینجا هم که همون 4 5 سانتی متره و از این قسمت هم از پایین قد لباستون هم 6 الی 8 سانتی متر پایین میاید و این دوتا علامت رو به هم دیگه وصل میکنید تا برسه به هلال گردنتون، یک علامت صاف. پس این رو دارین به اندازه 6 الی 8 سانتی متر به صورت یک خط صاف میان که بخوره به هلال گردن. اما اینجا ما نباید این زاویه رو داشته باشیم، این قسمت رو باید به این صورت شما طراحی بکنید و بعد از قسمت الگوی سجافتون یک کپی بردارین. پس ببینید به این صورت کپی برمیدارین و روی دلای باز پارچه CFتون رو میندازین و حتما هم سجاف ها باید قبل از دوخت لایی شده باشن که من قبلا توی یک ویدیو روش دوخت سجاف یقه های گرد رو بهتون آموزش دادم. لینک اون آموزش بالای تصویر قرار داره، لینکش رو هم پایین براتون میذارم. حالا یه مدل یقه دیگه هم داریم، یقه گرد که بهش یقه گرد یو شکل میگن.
خب همونطور که از اسمش مشخصه یقه گرد یو شبیه یو انگلیسیه. ببینین بازی یقه خیلی بیشتره. شما موقعی که میخواین اندازه بگیرین گفتم یک اندازه مهمی هست به اسم اندازه بازی یقه. یه اندازه دیگه هم داریم، فاصله این لبه یقه تا گوشه گردنه. شما در تمام یقه های مسطح باید مقداری گوشه گردن رو باز بکنید. نمیشه یقه بچسبه بیخ گردن. ولی اینکه این مقدار چقدر باز بشه عدد مشخصی نداره. فقط و فقط بستگی به طراحی و مدلی داره که شما میخواین یقه رو بر اساس اون مدل طراحی بکنید. خب برای یقه یو شکل شما بازی یقه رو باید خیلی بیشتر در نظر بگیرید. بازی یقه معمولا از خط راهنما بالاتره. ببینید خط راهنما خطیه که از مرکز پنس زیر سینه وصل میشه به قسمت خط مرکز وسط لباستون. میتونه روی این خط باشه، میتونه 1-2 سانت بالاتر باشه میزان بازی یقه، یا اینکه اصلا بر اساس مدلی باشه که مشتری شما به شما نشون میده. ولی دیگه بیشتر از این اگر باز باشه که اصلا دیگه قابل استفاده نیست. پس میام میزان بازی یقه رو مشخص میکنم که قطعاً بازیش از بازی یقه گرد ساده خیلی بیشتره. حالا گوشه گردن در یقه یو شکل از گوشه گردن در یقه گرد ساده کمتره، بازیش کمتره. ببینید الان اینجا اگر اینقدر باز شده باشه اینجا فضای کمتری باز میشه که اون فرم یوش رو حفظ بکنه. چون من اگر بیام اینجا رو زیاد باز کنم دوباره موقعی که میخوام طراحی بکنم فرم گرد پیدا میکنه. نهایتاً 2 الی 4 سانتی متر از گوشه گردن میایم و علامت میزنیم و بعد این علامت رو اینجا رو به صورت 1-2 سانت به صورت گونیایی میریم، ولی از قسمت بالا یه کوچولو به اندازه یه مثلا حدوداً نیم سانت یا 1 سانت گونیایی میریم. چون اگر زیاد گونیاییش کنیم دیگه نمیتونیم فرم یقمون رو طراحی کنیم و بعد یقمون رو به صورت گرد طراحی میکنیم، البته به صورت یو. به این صورت باز این یقه میتونه برای روی لباسهای جلو بسته طراحی بشه، هم میتونه روی لباسهایی که دکمه و جا دکمه دارن که برای دکمه و جا دکمه دار بودنش دقیقاً طبق مراحل قسمت قبلی عمل میکنیم. حالا برای قسمت پشت هم ما باید یک مقدار یقه رو باز بکنیم که باز کردن یقه برای یقه های یو شبیه یقه های گرده. همون کاری که برای یقه های گرد انجام دادیم برای یقه یو هم انجام میدیم. اینجا رو علامت میزنیم، هر چقدر اینجا رو علامت زدیم اینجا رو علامت میزنیم و حالا دیگه بازیش از قسمت پشت میتونه سلیقه‌ای باشه، میتونه این اندازه باشه، میتونه نصفش باشه، میتونه بیشتر و یا کمتر باشه، هیچ فرقی نمیکنه و بعد این رو طراحی میکنیم شبیه یقه گرد. حالا من باید برای این یقه یو لقه بگیرم. حواسمون باشه لقه‌ای که برای یقه یو میگیریم یک مقدار متفاوته. در قسمت پشت دقیقاً شبیه یقه گرد معمولی عمل میکنیم. یقه اگر زیاد باز شده باشه 1 سانتی متر، اگر کم باز شده باشه نیم سانتی متر من پنس لقی میبندم و این قسمت دیگه دور ریز میشه. این خط یک سره تا پایین میشه. اما برای قسمت جلو ببینید این قسمت رو اینجا تا حدودی خط صافه. ما برای خطهای عمودی در لباس ها به هیچ عنوان لقی نمیگیریم. حالا یقه رو باز کردیم ولی خطش عمودیه، اینجا لقی نمیخواد. لقی رو توی اریب ها میگیریم. پس تا اینجا رو که یک خط تقریبا صاف و مایل به صافه رو براش لقی نمیگیریم، ولی برای این قسمت گود باید لقی بگیریم. گود ترین قسمتش رو پیدا میکنیم، به مرکز سینه وصل میکنیم. نکته مهم یقه یو همین قسمته و به اندازه نیم تا 75 میل بسته به سایز سینه لقی یقه رو میبندم که بستن لقی یقه شبیه یقه گرد هیچ تفاوتی با هم دیگه نداره. حواستون باشه اگر برای این قسمت بیایید و لقی ببندید لباس شما و یقه شما بسیار بد فرم و زشت میشه. پس ما فقط لقی رو توی قسمت گرد یقه میبندیم. سجافش رو چطور طراحی میکنم؟ موقعی که پنس لقی رو بستم همون مراحلی که برای طراحی سجاف یقه گرد انجام دادم برای سجاف یقه یو هم در قسمت جلو و پشت انجام میدم. دومین یقه هفته که 3 نوع داره: یقه هفته ساده، یقه هفتی که فرم گرد داره و یقه هفته غیر قرینه.
برای طراحی یقه 7 باز شما باید میزان بلندی یقه رو، بازی یقه رو توی اندازه های اولیتون گرفته باشین و بدونید میخواین چقدر یقه باز باشه. از گوشه گردن هم شما باید یک مقداری رو اینجا این یقه رو باز بکنید که گفتم این مقدار رو شما نمیتونید اندازش رو به دست بیارید، بر اساس مدلتون یا بر اساس حالا طراحیتون میتونید این مقدار رو تعیین بکنید. از گوشه گردن میتونید به اندازه 1 الی 3 سانتی متر داخل بشین و سرشانتون رو باز بکنید. بازی یقه هم که یک بازی دل بخواهه، میزانش دل بخواهه، این دوتا علامت رو میتونید به هم دیگه وصل بکنید و یقه 7تون رو طراحی کنید. اگر که خواستین یقه بازتون یک مقدار از سرشانتون بیشتر باز بشه، نهایتاً به اندازه 3 الی 6 سانتی متر میتونید بیاید و علامت بزنید. پس یقه باز شما، یقه 7 شما یا میتونه این باشه یا میتونه این یقه باشه. دیگه بیشتر از 6 سانتی متر برای یقه 7 یقه رو باز نکنید از گوشه گردن. خب حالا برای قسمت پشت هر چقدر که این قسمت رو باز کردین باید روی سرشانه هم این قسمت رو باز بکنید و یقه در قسمت پشت میتونه به صورت گرد باشه، میتونه به صورت 7 باشه. اگه به صورت گرد بود دیگه گرد بودنش رو شما از پایین از گوشه گردن میتونید به این اندازه، میتونید 2 برابرش یا حتی بیشتر یا کمتر بیاید و یقه گردتون رو طراحی بکنید. میتونم به صورت یقه 7 باشه قسمت پشت یقتون. اگر که یقه شما در قسمت پشت هم خواست به صورت 7 باشه، شما باید 2 تا اندازه بگیرید. یکی اندازه بازی یقه در قسمت جلو، یکی اندازه بازی یقه در قسمت پشت. فرض کنید اندازه بازی یقه رو در قسمت پشت گرفتین که برای اندازه گیریش از آخرین مهره گردن اندازه بزنید ببینید یقه در قسمت پشت میخواد چقدر باز باشه و بعد به گوشه گردن وصل میکنید. این یقه ها یقه 7 ساده هستن که زیاد طرفداری ندارن چون روی تن زیاد جالب قرار نمیگیرن. بهترین یقه 7 که شما میتونید طراحی داشته باشین یقه 7 که یک مقدار فرم گرد رو هم داشته باشه که هم حالت فانتزی داره و هم دیگه خیلی روی تن نشست بهتری داره. شما یقه 7تون رو طراحی میکنید. فرض کنید من این خط آبی رنگ یقه 7م هست و بعد میاین این خط شکست 7 رو اندازش رو به دست میارید و تقسیم بر 2 میکنید، نصفش رو به دست میارید. از این علامت 1/2 به اندازه 1 الی 2 سانتی متر میایید بیرون و یقه 7تون رو به این صورت گرد میکنید. الان دیگه این 7 به صورت 7 گرد شد و نشسته خیلی بهتری روی تن داره. ما حتی این تو پر کردن یقه ها رو توی یقه های انگلیسی و آرشال هم استفاده میکنیم که میگیم این برگ یقه که خط صاف داره بهتره به صورت صاف نباشه و به صورت هلال توپر باشه که قبلا توی آموزش یقه های انگلیسی و آرشال آموزشش رو بهتون دادم. لینک آموزش ها بالا قرار داره، توی توضیحاتم براتون لینک اون آموزش ها رو میذارم. حالا باید برای این یقه من لقی بگیرم، پنسل لقی ببندم مجدد به همون صورتی که برای یقه گرد و یقه یو توضیح دادم. این یقه سبز رنگ و این خط سبز رنگ که شد یقه 7 من رو اندازه میزنم به ازای هر 7 یا 6 سانتی که یقه هست به اندازه نیم تا 75 میل پنسل لقی میبندم و به مرکز سینه 0 میکنم. گفتیم برای سینه های کوچیک نیم و برای سینه های بزرگ شما 75 میل پنسل لقی میبندین و این پنس ها بسته میشه. برای قسمت پشتم به همین ترتیب از اینجا به اندازه فرقی نمیکنه یقه پشتتون این خط باشه یا این خط باشه. البته اگر شما یقه جلو رو به صورت یقه گرد طراحی کردین، 7 گرد طراحی کردین، یقه پشت رو هم باید به صورت 7 گرد طراحی کنین. خط شکست رو، خط 7 رو پیدا میکنین، نصفش میکنین، 1 الی 2 سانتی متر میایید و یقه 7تون رو به فرم گرد طراحی میکنین. حالا از اینجا به اندازه اگر که یقه رو زیاد باز کردین یقه 7 دارین که زیاد باز شده 1 سانت، ولی اگر این یقه بالایی که کم باز شده نیم سانت پنسل لقی میبندین و باز گفتم باید در امتداد و راستای خط پایین باشه، خط CB تون باشه که شکست نداشته باشه. خب پنسل لقه ها رو میبندیم و گردن و یقه رو آرایشش رو انجام میدیم مجدد.
خب پنسل لقی رو بستم، مثل کاری که برای یقه گرد کردم. یه تیکه کاغذ این زیر میذارم تا بتونم یقم رو آرایش کنم. کاغذ رنگی گذاشتم تا بهتر متوجه بشین. ببینید من نمیام این قسمت رو از بالا اینجا رو نمیام آرایش کنم که بخشی از یقه من حذف بشه و یقه من گشادتر بشه. میام و به این صورت یقم رو آرایش میکنم. ببینید یعنی یک فضای اضافه میشه این فضا و یقه رو گشادتر نمی کنم. برای قسمت پشتم که این قسمت ها دور ریز میشه. خب حالا احتیاج به سجاف داریم. هیچ فرقی نمیکنه یقه ما جلو باز باشه یا جلو بسته باشه. شما برای طراحی سجافش از گوشه گردن 4 الی 5 سانتی متر پایین میای، از این قسمت هم همینطور و بعد میاید یقتون رو اگر یقه گرده، اگر یقه 7 ساده است به صورت 7 و اگر به صورت گرده که میاید بهش فرم گرد میدید. حالا یک نکته رو بهتون بگم. ببینید ما اگر اینجا توی یقه گردم به همین صورت، فراموش کردم نکتهش رو بهتون بگم. ببینید ما میایم برای سجاف از اینجا به اندازه 4 الی 5 سانتی متر پایین میایم. از اینجا هم میشه 4 الی 5 سانتی متر پایین اومد، ولی بهتره بیشتر پایین بیایم. 6 الی 8 سانتی متر پایین بیایم. چرا این کارو بکنیم؟ به خاطر اینکه اگر که یقه رو دوختیم و دیدیم ما دوست داریم یه مقدار بازی یقه بیشتر باشه، اینجا اگر سجاف ما بزرگتر باشه، این پهناش بیشتر باشه در قسمت پایین، جا برای گشاد کردنش هست. ولی اگر اینو بیام کوتاه بگیرم، این حجم رو، این فضا رو کوتاه بگیرم، جا دیگه برای اینکه من بخوام بیام یک اصلاحاتی روی یقه انجام بدم، یقه رو بیارم پایینتر، ممکنه وجود نداشته باشه. برای قسمت پشتم به همین ترتیب هر چقدر از اینجا خارج شدیم از اینجا خارج میشیم و یقه هفتمون رو براش یک سجاف طراحی میکنیم. خب حالا این برای زمانی بود که یقه شما یقه 7 تخت یا یقه 7 گرد بود. گاهی وقتا یقه های 7 به صورت غیر متقارن هستن. ببینید من در اینجا یک یقه 7 دارم که حالت نامتقارن داره. ببینید تیزی یقه رو ببینید. تیزی یقه در امتداد سرشانه است، در خط مرکز وسط نیست. اینجا تیزی یقه روی خط مرکز جلو بود، اینجا هم همینطور. ببینید این اگر خط مرکز جلو باشه تیزی یقه روی خط مرکز وسط بود، اما اینجا تیزی یقه در امتداد سرشانه است و حالت نامتقارن داره. شما زمانی که میخواین یک یقه یا کلا بخشی از لباسی رو طراحی کنید که ممکنه دامن باشه، ممکنه بالا تنه باشه و حالت نامتقارن داره، شما باید الگوتون رو به صورت کامل داشته باشین. یعنی قرینه بکنید سمت چپ و راست رو که به این صورت الگوی شما به صورت کامل باشه تا بتونم یقه 7 غیر قرینه رو طراحی بکنم. اولین کاری که میکنم میام و میزان آزادی از گردن رو مشخص میکنم. چقدر میخوام این یقه من از گردن فاصله داشته باشه. 2 الی 3 سانتی متر عدد خوبیه که من این یقه رو بتونم طراحی کنم. حالا گفتیم که تیزی یقه در امتداد خط سرشانه است. ببینید خط سرشانه رو من اگر خطچین بکشم از گوشه گردن میشه خط سرشانه. اگر به صورت خطچین و صاف بکشم روی این خط باید تیزی گردن من باشه. حالا شما باید 2 تا عدد رو اینجا مشخص بکنید. اولین عدد این که این تیزی اینجا بلندیش میخواد چقدر باشه. دومین عدد ما اینجا یه خط مرکز وسط داریم. برخورد این خط با این خط مرکز وسط چقدره؟ پس ما اینجا 2 تا عدد داریم. یکی محل تیزی، یکی محل برخورد خط مرکز با این خط موربی که دارم. خب من تیزی رو مشخص میکنم. مثلا میگم میخوام پنجره 6 سانتی متر از خط مرکز فاصله داشته باشه. از این خط میخوام فاصله داشته باشه به این صورت. از گوشه گردن هم که باز کردم. پس میام این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنم. این رو به اینجا وصل میکنم، از اینجا هم به اینجا وصل میکنم. خب حالا بهتره که این خط دوم، این خط که حالت اریب بیشتری داره، این که خط حالت صاف داره، این خطی که اریب بیشتری داره و اومده سمت تنه دوم، الان سمت چپ اومده سمت راست، این رو بعد من بهتره که حالت گرد بهش بدم. وسطش رو پیدا میکنم، به اندازه مجدد 1 تا 2 سانتی متر بیرون میام و
اینجا این یقه رو فرمش رو گرد میکنم، ولی دیگه این گرد نمیشه، فقط اینی که شیبش زیادتره گرد میشه. خب حالا شما گفتیم یه عدد دیگه هم داریم، اینجاست این عدده. این رو اندازه زدید، گفتید از گوشه گرد، از گودترین قسمت گردن من میخوام این یقه مثلا 6 سانتی متر، 7 سانتی متر، 16 سانتی متر، هر چقدر میخوام باز باشه. یعنی چی؟ یعنی وقتی طرف اومد لباسش رو پوشید یا خودتون پرو کردین، از این گوشه گردن بازی یقه اینجا چقدر باشه. خب اگر دیدین این بازی یقه کمه، میتونید تلالتون رو طراحیش عوض کنید. ببینید بازیش الان چی شد؟ بیشتر شد. اگر دیدید زیاده، میتونید بازیش این هلال رو باهاش بازی بکنید و کمترش بکنید. این طراحی ها به شما کمک میکنه که دیگه لباستون احتیاج به پرو نداشته باشه. وقتی پرو کردین ایرادی نداشته باشه، مجبور نباشین بشکافین و دوباره بدوزین. خب حالا من باید برای این یقه هفتم پنسل لقی ببندم. قسمت پشتش که هیچ فرقی نمیکنه، میتونه مثل یقه هفت معمولی یا یقه گرد باشه، یا یقه هفت ساده، یا یقه هفت دایره‌ای باشه. سه جفتش هم که مثل همون طراحی میشه، هیچ فرقی نمیکنه. ولی این یقه برای قسمت جلوش احتیاج به پنسل لقی داره. برای پنسل لقیش شما از این گفتم یک قانونه، از خطوطی که حالت صاف و عمودی دارن یا مایل به خط عمودی ما پنسل لقی نمیگیریم. پس این خط پنسل لقی نمیخواد، ولی این خط پنسل لقی میخواد. دوباره به اندازه هر 6 الی 7 سانتی متری که یقه هست، به اندازه نیم سانت من پنسل لقی، نیم تا 75 میل پنسل لقی میبندم و وصلش میکنم به مرکز سینه. و روش بستنشون رو هم که مثل یقه گرد و یقه هفت ساده پنس رو میبندم و منتقل میکنم. این قسمت خالی میشه و پنس ها بسته میشن و پنس زیر سینه این قسمت یک مقدار بیشتر میشه. هیچ جای تعجبی نداره، لباس نامتقارنه، یقه اینور بازتره، پس پنس اینور یک مقدار بیشتر میشه. خب حالا شما باید براش سجاف طراحی بکنید. برای طراحی سجافش بعد از اینکه پنس لقی رو بستین، همیشه سجافا بعد از بستن پنس های لقی طراحی میشن. به اندازه 4 الی 5 سانتی متر از طرفین میایید علامت میزنید. از این قسمت هم باز به اندازه 6 الی 8 سانتی متر میایید و علامت میزنید و اینها رو به هم دیگه، پس اینجا 4 تا 5، اینجا 6 تا 8 سانتی متر. دلیلش هم گفتم چرا 6 تا 8، که اگر خواستین یه مقدار یقه رو تغییر بدین دستتون باز باشه. و اگر یقه این سمت رو به صورت فرم گرد طراحی کردین، این قسمت رو هم باید به فرم گرد طراحی بکنید به این صورت. پس اینجا دورریز کارتون میشه و از این قسمت شما یک کپی برمیدارید. این قسمتی که هاشور قرمز زدم یک کپی برمیدارید که بشه سجاف قسمت جلو. یقه بعدی که قرار راجبش صحبت بکنیم یقه قایقیه. یقه قایقی همطور که از اسمش معلومه شبیه قایقه. ببینید فرمش رو. و بازی یقه از این گودی گردن بازی زیادی نیست، ولی حجم زیادی از سرشانه اینجا باز میشه. پس ببینید چون حجم زیادی از سرشانه باز میشه، موقعی که ما مدل رو دیدیم و میخوایم یقه قایقیمون رو طراحی کنیم، باید ببینیم چه مقدار از حجم سرشانه اینجا باقی مونده. کاری نداریم چه مقدارش رفته، اون باقی مانده رو در نظر میگیریم. ببینیم مثلا این یقه ما، بازی یقه ما تا کجاهای سرشانه است. مثلا 2 سانتی متر، 3 سانتی متر مونده به سرشانه، بیشتره کمتره. دیگه بیشتر از 4 سانتی متر نیست، چون اگر بیشتر 4 سانتی متر باشیم میاد نزدیک گردن و دیگه شبیه یقه گرد میشه. پس شما میایین از گوشه گردن نهایتاً 4 سانتی متر، پس 3
الی 4 سانتی متر. حتی ممکنه 1 سانتی متر هم باشه که نزدیک سرشانه باشه، ولی بعد دیگه اون موقع برای طراحی سجاف به مشکل برمیخورید و معمولا این لباس‌هایی هستن که سجاف ندارن، لبه بالا رو یک تمیزدوزی خاصی انجام میدن. پس اصولش اینه که به اندازه 3 الی 4 سانتی متر از گوشه گردن داخل بشین و علامت بزنید. جلوی یقه قایقی زیاد باز نیست، یقه‌ای که ببینید اینجا بازی زیادی نداره. نهایتا 1 الی 2 سانتی متر شما باید اینجا بیایید و علامت بزنید. حالا شروع میکنید این قسمت رو، ابتداش رو به صورت گونیایی، اینم یه کوچولو گونیایی، زیاد نمیشه گونیاییش کرد، مثل یقه یو، و این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنید. این میشه یقه قایقی شما که بالاش دوریز میشه. برای قسمت پشت هم همینطور. هر چقدر که از قسمت جلو شما داخل رفتید و علامت زدید، از روی سرشانه از اینجا هم همون میزان میرید و علامت میزنید. کلام آخر من در تمام یقه هایی که آموزش دادم اینه که میزان سرشانه پشت و جلو باید در نهایت به یک اندازه باشه. در ضمن اگر که سرشانه شما پنس سرشانه داره، اول باید این پنس بسته شده باشه. خب حالا از این قسمت به اندازه مجدد 3 الی 4 سانتی متر پایین میام و علامت میزنم و بعد این دوتا علامت رو طبق اصولی که برای طراحی یقه جلو گفتم که گونیایی میکنیم، ابتداش رو میایم و طراحی میکنیم. این قسمت هم دور ریز میشه، اینجا هم که دور ریز میشه. خب حالا یقه قایقی شما هم در قسمت پشت و هم در قسمت جلو باز احتیاج به پنس لقی داره. مثل همیشه پنس لقی به اندازه نیم تا 1 سانتی متر باید گرفته بشه. اما برای یقه قایقی چون ببینید چقدر زیاد یقه باز شده، به اندازه 1 سانتی متر ما اینجا میایم و پنس لقی میبندیم. پس برای یقه قایقی در قسمت پشت 1 پنس لقی بستیم. در قسمت جلو مجدد میایم یقه رو اندازه میزنیم، به ازای هر 6 الی 7 سانتی متر میام و یک پنس لقی میبندم به عمق نیم تا 75 میل. باز همون قوانینی که گفتم ثابته. برای سینه های کوچیک نیم، برای سینه های بزرگ 75 میل. پنس رو میبندم و منتقلش میکنم به پنس زیر سینه. حالا چون یقه قایقی یک یقه که بسیار پهنیه، میزان فضای زیادی از شانه بازه، استخوان ترقوه توی این یقه ها مشخص میشه. اگر که لباس برای شخصی دوخته میشه که شخص لاغریه و استخوان ترقوه مشخصه و بیرون زده است، شما یک پنس لقی نیم سانتی هم باید در قسمت سرشانه ببندید. یعنی از قسمت سرشانه اینجا به اندازه نیم سانتی متر پایین میاین، یعنی 5 میل پایین میاین و این رو وصل میکنید به گوشه سرشانه و این قسمت دور ریز میشه. از اینجا هم همینطور برای سرشانه های اندام های استخونی و سرشانه هایی که ترقوه استخونی دارن، ترقوه استخونشون در واقع بیرون زده است، نیم سانتی متر پایین میاید. پس اینجا شد نیم و این قسمت دور ریز میشه که لقیش گرفته بشه. اما اگر شخصی که اندام پری داره و گوشتیه، دیگه نیازی به بستن این پنس در این قسمت نیست. باید براش سجاف طراحی کنم طبق معمول. دیگه اینجا به اندازه 1 سانتی متر، ببین چون دیگه فضایی ندارم، به اندازه 1 سانتی متر میام و اینجا هم به اندازه همون 6 الی 8 سانتی متر و این رو سجافش رو طراحی میکنم. بعد از بستن پنس لقی و بعد از این سجاف یک کپی برمیدارم. در قسمت پشتم همینطور، اینجا حدوداً 1 سانتی متر میام علامت میزنم، از اینجا هم به اندازه 6 الی 8 سانتی متر و سجاف قسمت پشت رو طراحی میکنم. خب یقه بعدی یقه خشته که بهش یقه مربعی یا یقه چهارگوش هم گفته میشه. این یقه میتونه یه حالت تیز و حالت هندسی و منظمی باشه. اینجا رو نگاه کنین، زاویه ها 90 درجه و قائمه هستن. میتونه نه، یه مقدار این زاویه به این فرم باشه، به این صورت باشه، یه حالت زوزنقه طوری پیدا بکنه که هر دوتاشون طراحیشون تقریبا به یک صورته. شما برای
اینکه بتونین یقه خشتتون رو طراحی بکنین به باز 2 تا اندازه مهم احتیاج دارین. یکی میزان بازی یقه است که مشخص کنید بازی یقه‌تون میخواد چقدر باشه. یکی دیگه میزان این قسمت فاصله بین 2 سینه است که چقدر میخواین این فاصله زیاد باشه، که با توجه به میزان فاصله تعیین میکنین که یقه شما بهتره که یقه به این صورت منظم باشه یا به این صورت باشه. ببینید شما میزان بازی یقه‌تون رو از گوشه گردن از اینجا پایین میاد و علامت میزنید و میزان سرشانه‌تون رو باید نصف بکنید. نصف سرشانه رو پیدا میکنم. معمولا نصف سرشانه، حالا میتونه کمتر یا بیشتر هم باشه بسته به مدل یا حتی نزدیک به خط سرشانه هم باشه، ولی معمولا میزان سرشانه نصف میشه یا میزانی که اینجا هست رو نصف میکنن بالا قرار میدن. حالا اندازه بعدی که مهمه اندازه فاصله 2 تا گوشه یقه خشت شماست. اگر این فاصله زیاد باشه، به این صورت باشه، شما وقتی یقه خشتتون رو طراحی کردین این رو به این بالا وصل کردین، تقریبا یک یقه خشتی میشه که اینجا یقه خشت منظمیه. ایرادی که این یقه داره اینه که این یقه خیلی بازه و ممکنه که سینه های فرد خیلی بیرون باشه و مشخص باشه و مشتری شما یا سلیقه شما این رو نپسنده. پس کاری که میکنین اینه که همون موقع که میخواین طراحی کنین این رو انقدر بازش نکنید. بیایید این رو به صورت یقه خشت زوزنقه‌ای طراحیش بکنید. حتی میتونید این رو هم کمتر باز کنید. ببینید مثلا مشتری شما میگه من میخوام بازی یقه من، الان بازی یقه برای من 14، 1/2 میشه 14. میخوام بازی یقه من 28 باشه که 1/2 میشه 14. من اینجا 14 رو علامت نمیزنم و برش نمیزنم، میام کمتر علامت میزنم. مثلا میام اینجا به اندازه 9 تا علامت میزنم و بعد وصلش میکنم به گوشه گردن. حتی میتونم این رو هم کمتر باز کنم به این صورت. ببینید به این صورت. الان این یقه نسبت به این یقه ببینید پوششش بیشتره، قابل استفاده تره. پس همون اول نیاین یقتون رو به صورت یقه خشت مربعی طراحی کنین، چون اگر گشاد شد و بزرگ بود یقه دیگه نمیتونید کارش کنید. ولی وقتی به صورت یقه زوزنقه‌ای طراحیش میکنید، یک مقدار مثلا اینجا به جایی که بیاین این فاصله رو نصف کنید اینجا علامت بزنید، از نصف 2 سانت کمتر علامت بزنید. این فاصله اگر که فرض کنید میخواین 14 باشه چند سانت کمتر علامت بزنید که یقه شما به این صورت بشه. بعد توی پرو اگر دیدین یقه تنگه یا یقه دوست دارین آزادتر باشه که معمولا این اتفاق نمیفته، اکثرا این رو میپسندن، بعد میتونید طراحیتون رو تغییر بدید. همیشه جا بذارید برای اینکه طراحیاتون رو بعد از دوخت بتونید اصلاح کنید. جوری نباشه که دیگه پارچه خراب بشه و کاری از دستتون بر نیاد، مگه اینکه بخواید کل یقه رو، کل مدل لباس رو تغییر بدید. حالا برای قسمت پشت هر چقدر، الان من این قرمز رو در نظر میگیرم، هر چقدر که از اینجا داخل شدین روی سرشانه از اینجا هم داخل میشین. پنس سرشانه حتما باید بسته شده باشه. از اینجا هم به اندازه دیگه دل بخواه 3 تا 4 سانتی متر یقه پشت میتونه به صورت گرد باشه، میتونه به صورت خشت باشه. معمولا گرده، ولی وقتی گرد میشه باید یه تناسبی داشته باشه با یقه خشت جلو. گرد بسته نیست، گردی که مثلا حالا 3 تا 4 سانتی متر پایین اومده، مثلا 1 سانتی متر نیست اینجا بیخ خود گردن باشه، 3-4 سانتی متر پایین تره و بعد یقه گردتون رو طراحی کنید. حالا شما حتما طراحیاتون رو با مداد انجام بدین، ولی من با ماژیک انجام میدم که توی دوربین مشخص باشه. میتونید به صورت یقه خشت طراحی کنید، اما با یقه خشتی که میخواین برای پشت طراحی کنید از یقه خشت جلو باید بازیش کمتر باشه. شما مثلا میتونید اینجا به اندازه 6 الی 8 سانتی متر پایین بیاد. اگر مدل ندارین، اگر مدل دارین خب طبق مدل و باز مشخص میکنید. اندازه دیگه که باید مشخص کنید اینه که میخواین در قسمت پشت این بازی یقه چقدر باشه، فاصله 2 تا لبه چقدر باشه، اون رو همینجا علامت میزنید و یقه خشتتون رو طراحی میکنید و باید دوباره ما یک پنس لقی ببندیم.
برای قسمت پشت اگر این یقه خشت رو دارین که حتما باید 1 سانت پنسل لقی ببندین، چون یقه بسیار بازیه. اینجا ما این 1 سانت رو دور ریز میکنیم و اما برای قسمت جلو طبق قوانینی که گفتم برای این خطهایی که صافن یا مایل به خط عمود هستن ما پنسل لقی نمیگیریم. من این خط قرمز رو، من این یقه قرمز رو میخوام الان براش پنسل لقی ببندم. این یقه این که اینجا علامت میزنم، از این خط قرمزش هیچ به این کاری ندارم. این تکه‌ای که باقی مونده اینجا رو اندازه میزنم، نصفش رو پیدا میکنم، به مرکز سینه وصل میکنم. پس شد یه دونه پنسل لقی و نیم سانت میام اینور و یک پنسل لقی میبندم. پنسل لقی منتقل میشه به پنسل زیر سینه و مجدد باید دوباره این یقه خشتم رو طراحی کنم که طراحی کردنش باز به این صورته. شما نباید فضای خالی رو بیشتر بکنید، بذارین برش بزنم تا متوجه منظورم بشید. یه نکته دیگه بگم موقع بستن پنسل لقی، به حالا تیکه من جدا شد اشکالی نداره، بعد میچسبونمش. موقعی که میخواین بچسبونین این رو بیارید بذارید زیر. ببینید این تکه، ببینید من دارم قسمت بالایی پنس و همیشه برش میزنم. چرا قسمت بالایی رو برش میزنم؟ نمیخوام قسمت پایین رو برش بزنم که وقتی میخوام روی همدیگه قرارشون بدم خط مرکزم رو کج بکنم. پس ببینید خط مرکزتون صاف بمونه، تکه بالایی رو برش بزنید و حالا این تیکه رو بذارید زیر این تکه به همین راحتی. حواستون باشه پنسل لقی میبندین جای دیگه از الگوتون رو خراب نکنین. حالا یه تیکه کاغذ این زیر میچسبونم. ببینید من میخوام الان قسمت جلوی یقه رو آرایشش رو انجام بدم. مثل مواردی که گفتم نمیام این خط رو بکشم تا پایین که یقم این قسمتش دور ریز بشه، میام این بالایی رو اصلاح میکنم به این صورت. ببینید تیکه بالا رو اصلاح کردم، این تیکه آبی رنگ اضافه شد به فضای الگوی من. آخرین یقه‌ای که میخوام راجبش صحبت بکنم یقه دلبره، یقه‌ای که به این حالته. یقه دلبر بر پایه و اساس یقه‌های خشت طراحی میشه. پس برای طراحی این یقه باید شما یقه خشت رو طراحیش رو بلد باشین. یقه دلبر از اون دسته یقه‌هایی که همیشه ترند بوده و جز قدیمی ترین یقه هاست. برای طراحی یقه دلبر یقه خشتم رو طراحی کردم. یقه دلبر پشتش یقه ساده باید باشه، گرد ساده باید باشه. هر مقدار که گوشه گردن رو باز کردیم اینجا هم باز میکنیم، اینجا به اندازه 3 تا 4 سانتی متر پایینه. یقه پشت رو طراحی میکنیم و پنسل لقی نیم تا 1 سانتش رو میبندیم. حالا میخوام یقه رو به یقه دلبر تبدیل بکنم. این خط موربی که دارم، اول اینکه برای طراحی یقه دلبر بهتره که خشت شما به صورت زوزنقی باشه، خشت مستطیلی نباشه، زاویه 90 درجه‌ای نباشه. خب حالا میام این خط موربم رو به 3 قسمت تقسیم میکنم. از این علامت بالا به اندازه 2 سانتی متر بالا میرم و این گوشه ها رو به این فرم همدیگه وصل میکنم و حالا از این علامت وصل میکنم به قسمت مرکز جلو. ولی بهتره یقه های خشت، ببینید یقه خشت بهتره خشت پایینش، هلال پایینش به این صورت باشه. ببینید به این صورت باشه، اینجوری نباشه. منظورم چیه؟ یعنی شیب اینجا زیاد باشه. بهتره که شما از این علامت از اینجا به اندازه مثلا 2-3 سانتی متر بیاید پایین تر و این رو کشیده تر طراحی کنید. هلال پایینی هرچی کشیده تر باشه زیباتره. پس مستلزم اینه برای اینکه یقتون گشاد نشه. موقعی که اندازه اولیه گشادی یقه رو گرفتین، مثلا گفتین میخوام 20 سانتی متر باشه، موقعی که میخوای زاویه این یقه خشت رو طراحی کنی 3 سانت کمتر بلندش رو در نظر بگیری. موقعی که میخوایم یقه خشت رو طراحی کنیم از این بالا تا پایین بازی یقه رو اندازه میزنیم. شما 3 سانت کمتر اندازه بزن. مثلا اگر میخوای بازی یقت 20 باشه این رو 17 در نظر بگیر. یقه خشت رو بکش. حالا 3 سانت اینجا جا داری تا اون 20 سانت که بتونی این هلال پایین رو آرایش قشنگتری بهش بدی. حالا باید براش لقی بگیرم.
طبق قوانین گفته شده که در تمام یقه‌ها صدق میکنه، این قسمت احتیاجی به لقی گرفتن نداره و فقط هلال پایین لقی میخواد. این هلال که سمت عمود پارچه است، وسطش رو پیدا میکنم، بزرگترین قسمتش رو پیدا میکنم، به مرکز سینه وصل میکنم و یک پنس لقی نیم سانتی اینجا میبندم که منتقل بشه به پنس زیر سینه. هم در یقه خشت و هم در یقه دلبر شما احتیاج به سجاف دارین. اگر یقتون یقه خشته، خب از اینجا 4 الی 5 سانتی متر، از اینجا 5 الی 6 سانتی متر یا 6 الی 8 سانتی متر پایین میایین و به این صورت بعد از بستن پنس لقی سجافتون رو طراحی میکنید. اگر هم دلبره دوباره این رو انجام میدید و به این صورت همون آرایشایی رو که برای قسمت اصل یقه انجام دادین برای سجافش هم انجام میدین. سجافش هم میگم هیچ نکته اضافه‌ای نداره، همون کارهایی که توی یقه های قبل میکردین برای سجافش هم انجام میدین. البته میتونید سجاف یقه دلبرتون رو به صورت یقه خشت ساده در بیارید، یعنی شما از اینجا 4 الی 5، اینجا از این پایین 6 الی 8 بیاید، ساده به هم دیگه وصل کنید به این صورت. این لبش که کپی برداشته میشه به این صورته، ولی داخلش به این صورته که هیچ فرقی نمیکنه. حالا دیگه سلیقه خودتونه که بخواید قسمت لبه بیرونش رو هم دلبری طراحی کنید یا بخواید ساده طراحی بکنید. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. این آموزش میتونه یک مرجع کاملی از انواع یقه های مسطح برای شما باشه که تصمیم گرفتم هم این آموزش هم آموزش برش ها رو در پلیلیست دوره نازکدوزی براتون بذارم که کسانی که ابتدای راه هستن بتونن مرحله به مرحله با این آموزش ها پیش برن. اگر این آموزش رو دوست داشتین خوشحال میشم که با لایک و کامنتاتون از من حمایت کنید. اگر که آموزش براتون مفید بوده هایپش بکنید تا در معرض نمایش افراد بیشتری قرار بگیره و اگر هم که دوست دارید یقه های دیگه مثل یقه ایستاده، یقه آرشال یا یقه انگلیسی رو یاد بگیرین، تمام این موارد آموزش داده شده، مخصوصا یقه ایستاده که با یک ترفند بسیار اصولی و حرفه‌ای که ایستایی خیلی خوبی داره رو توی ویدیوی بالا بهتون آموزش دادم، بهتون توصیه میکنم اون ویدیو رو هم حتما ببینید.